که خداوند جل جلاله گفته که بر من واجبه که 3 نفر رو نصرت بکنم، از 3 نفر حمایت بکنم. مجاهدی که اسلحه گرفته فقط برای رضای من و نصرت دین و بندگان من داره جهاد میکنه، نه برای شهرت و غنیمت و پست و مقام فقط خدایی داره جهاد میکنه. این مجاهد بر من واجبه که نصرتش بکنم و نصرتش میکنم. ان تنصر الله ینصرکم ثبت اقدامکم. 2 جوانی که رو به ازدواج می آورد به قصد حفاظت بر عفت و پاکدامنیش به خاطر من، که امر منو به جا بیاره که عفتش رو حفظ بکنه و شرم و حیاش رو حفظ بکنه و یک خواهری رو با این ازدواج دوباره حفظ بکنه. گفته اینم حمایت ازش میکنم، واجبه بر من که نصرتش بکنم. اگر فقیر باشه از فضل خودم غنیش میکنم، نیاز به فضل بندگانم ندارم. این مال منه. بخونم براتون آیه قرآن. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ان یکونوا فقراء یغنهم الله من فضله. اگر فقیر بودن من از فضل خودم غنیشون میکنم. دامادی جوانی که به قصد عفت میره ازدواج میکنه، خداوند وقتی گفته بر من واجبه که نصرتش بکنم، یعنی من و تو ازش درخواست دعا بکنیم. امروز به ما میخندن، بریم پیش یک پیرمرد 80 ساله که دیگه نه شهوتی نه چیزی هیچی نداره، دلش هم تکون نمیخوره، بگیم برای ما دعا بکنه. یا امام مسجده یا ملاست یا سیده. کسی به ذهنش میرسه که از یک جوان تازه دامادی که تازه داماد شده بریم در خونش بگیم برای ما دعا بکن؟ چی رو از ما گرفتن، چی به ما دادن و به دامادای ما دادن. تو عروسی ها فقط خرقه و مشروبات و دود و اسراف و چشمچرانی و بی‌تقوایی و به رخ کشیدن مال و منالت و مال و پول به هوا ریختن و چی از ما گرفتن چی به ما دادن.